عزیز السلام علیکم، شما خوش آمدید. میگم آشپزخانه علی. بازم خوشحال هستم که در خدمت شما هستم. از همه اولتر من تشکر میکنم از کامنت‌های مقبول به من میمونین و از ایمیل‌های نازنینتون به من رای میکنین و چینل ما رو سابسکرایب میکنین. ممنون همه شما هستم. امروز بازم به پختن یک غذای بسیار لذیذ در خدمت شما هستم که عبارت از دال است. دال یک غذای بسیار مزه‌دار است که همگی شما را دوست داریم. و به پخته کردن دال ما ضرورت دارم به تقریبا نیم کیلو دال زرد نظر گرفتیم. 2 دانه پیاز خورده ریزه کردیم اینجا ماندیم. یک قاشق تامخوری روب است، روب بانجان روبی و چند دانه آلو بخارا دارم. آلو بخارا است که من دال میندازم و همچنان چند عدد سیر تازه است که تقریبا ما چند تاشو از هلند سیر اضافه میکنم و چند تاشو سرخ میکنم در سر خود دال. نمک به قدر ضرورت. مرچ خشک تازه است که یک قاشق چای ضرورت دارم. زردچوبه پودر است یک قاشق چای خوری. گشتیز خشک پودر است یک قاشق چای خوری و روغن است که تقریبا 4 قاشق تامخوری ضرورت دارم. همچنان چند دانه مشت تازه در نظر گرفتیم که من بخاطر زاید دال در سر دال اضافه میکنم. دیگه بخار من در سر نمکم ماندیم داغ شده. اول من 4 قاشق تامخوری روغن اضافه میکنم. پیازی که ریزه کردیم میرم میندازم سعی که تمام که گلابی شود. بسیار نمیخوایم زیاد سرخ شود، تنها میخوایم کمک گلابی شود. پیاز این کمک خود نرم ملایم کرد. ناله تقریبا 4 دانه سیر تازه را از ماشین کشیدم میرم اضافه میکنم و خوب میخوایم که پیاز و سیر سرخ شود. لوب ما خوب سرخ شد، یعنی پیاز و بانجانی همگی به هم مکس شد. این حال ما دال اضافه میکنم. دوستان عزیز تقریبا 4 گلاس آب جوش دارم که دال اضافه میکنم. این حالا سر دیگ بخار بسته میکنم. تقریبا به مدت 15-20 دقیقه میمانمش که به حرارت کم خوب بخار بگیره و پخته شود. البته بین از 15-20 دقیقه یک بار وازش کردم، سعی کردم دانش نشورده بود. 1 گلاس دیگه آب جوش اضافه کردم و حالا میخوایم وازش کنم و سعی کنیم که چی رقم شده. دال بخی آماده است. فراموش کردم بگویم که ما آلو بخارا را شیرگرم تر کرده بودم و آلو بخارا را میخوایم در دال اضافه کنم و دال بالکل آماده است. رنگوی بسیار مقبول کشیده، مزهش هم شاید خوبش باشه. من سر از دیگه بخار خود فقط برای 1-2 دقیقه دیگه بسته میکنم تا که روغن سیر خود آماده بسازم و بعد از اون میکشم به شما نشان میدم. 2 قاشق تامخوری روغن انداختیم. البته کلش ضرورت ندارم. امی باقی مانده سیر تازه که داشتم ایرام رنده کردم از ماشین، ایرام مندازم کمک سرخ شود. البته من سیر در روغن تقریبا مدت 1.5 دقیقه سرخ کردم. اینالی را در سر دال اضافه میکنم. باید سیر روغن خوب مکس کنم امروز دال. اینالی دال در دیش میکشم و به شما نشان میدم که چه رقم آمده. بینندگان عزیز دال پخته شد و دال من در کاسه کشیدم. البته امروز مرچای سبز تازه دیزاینش کردم. شما میتونید که دال امروز چلاو بخورین. البته دال چلاو بسیار مزه‌دار است. یا در میخواین امروز نان، ترشی یا پیاز یا سالاد استفاده کنین، همچنان مزه‌دار است. و این بود دیش امروز ما. خدا کنه خوشتون بیاید. امروز فامیلایتان شجاع کنین. انشالله تا ویدیو بعدی همه شما رو به خدای پاک میسپارم. خداحافظ.